سلام دوستان عزیزم، من مرضیه سمایی هستم و در یک برنامه دیگه از میز گرد ما در خدمتتون هستم. امیدوارم هر جای دنیا که هستین شاد و خندان باشین. مرسی از این همه کامنت های زیبا و دوستان گرامی که حتی من توی خیابون میبینمشون، کلی لطف دارن. چند روز قبل آقای برزین رو توی خیابون دیدم که ایشون فرمودن همسرشون خانم آیگین خیلی به این برنامه علاقه دارن و فرمودن که شب که من از سر کار میرم دوتایی با هم میشینیم و این برنامه رو تماشا میکنیم. میگم مرسی خانم آیگین که نه تنها خودتون تماشا میکنید بلکه تشویق میکنید همسرتون هم این برنامه رو تماشا میکنن. و خیلی از دوستان گرامی گفتن ما برای همه عزیزانمون میفرستیم. متشکرم از این همه لطف و محبت همه شما عزیزان. خانم افسانه عباسی گفتن که هر وقت از اون پنجره آشپزخونه توی حیات سرسبز رو نگاه میکنید یاد منم بکنید. خانم شهلا رحیمی از اتریش فرمودن که برنج کامران توی اتریش نیست. من اطلاعی ندارم، اگر عزیزانی هستن که میدونن که این برنج در اتریش هست لطفاً بگن، توی کامنت ها بنویسن که شهلا خانومم بتونن از این برنج استفاده بکنن و منم سعی میکنم براتون بپرسم. و همینطور ایشون فرمودن که هر وقت که چای میریزین و میخواین چای بخورین لطفاً اسم منو بگین. منم این چای رو به سلامتی خانم شهلا رحیمی میریزم و با یاد همه شماها اینو میخورم. انشالله که همه چایاتون کنارتونه و خودتون از خودتون پذیرایی میکنید. و اینجا یه باقلوا دارم که فوق‌العاده تازه است. چه باقلوایی! قراره که امروز برای بچه‌ها کوکوی سیب زمینی درست کنم. یه غذای ساده و خوشمزه. کوکوی سیب زمینی رو یه عده نمک و فلفل میزنن و یه عده‌ای هم که کوکوی سیب زمینی رو شیرین میکنن. من حالا هر دو نوعش رو میخوام بهتون نشون بدم که ببینید چطوریه و امتحان بکنید. قبل از هر چیز که بریم توی آشپزخونه این چایی رو با این باقلوای خوشمزه که خیلی هم تازه است به یاد همگی شماها میخورم، بعد میریم آشپزخونه. به به، جای همه خالی. واقعا دلم میخواست که اینجا بودین از این چایی براتون میریختم. یه عده از دوستان پرسیدن چایی که استفاده میکنید چیه؟ من چایی که استفاده میکنم چای سیاه، چای لاهیجانه، ولی گاهی اوقاتم چای سبز درست میکنم و شاید باور نکنید یه چای سبزی تازه کشف کردم که خیلی خوشمزه است و برای من هم عجیب و سورپرایز بود و اون چای سبز کامرانه. همونطوری که برنج کامران فوق‌العاده خوشمزه بود که من 10 ساله دارم از این برنج استفاده میکنم و قد میکشه و عالیه، چایش هم فوق‌العاده عالیه که چون امروز باز دوباره غذامون برنجی نیست زیاد در مورد برنج صحبت نمی کنیم، ولی به خاطر کامنت های شما عزیزان ناچارم که من توضیح بدم. اما چای هم همون روزی که قراره برنج رو درست بکنیم چای کامران، چای سبز کامرانم دم میکنم که ببینید چقدر خوش عطر و خوشمزه است. حالا با هم دیگه بریم آشپزخونه. به به، میخوایم کوکوی سیب زمینی درست بکنیم و تعداد 7 عدد سیب زمینی که وزنش میشه حدوداً 700 گرم. سیب زمینی ها رو میریزم توی قابلمه. روش آب میریزم. سیب زمینی ها رو گذاشتیم روی گاز که بپزن. زمینی ها رو آبکش کردم، ریختم توی سبد تا پوست بگیرم که مواد لازم رو من اینجا چیدم بهتون نشون میدم. سیب زمینی هامون رو آب پس کردیم، حاضر و آماده است که پوستش هم من گرفتم به این شکل. پوست گرفته است و بقیه موادم الان بهتون نشون میدم که ببینید چه چیزایی ما لازم داریم. 1 قاشق این مرزه است، مرزه خوش شده. این هم نعنای خوش شده و 4 عدد تخم مرغ داریم. 1 قاشق مرباخوری سرخالی
زردچوبه است، نصف قاشق مربا خوری کمتر فلفل سیاه و 1 قاشق مربا خوری کمتر نمک داریم. این نعنا و این مرزه رو من خودم خوش کردم اینجا و برای کوکوی شیرین هم 1 مقدار شکر داریم که حالا بهتون میگم چه مقدار شکر اضافه میکنیم. یک از شما عزیزان گفتین که من چرا از دستکش استفاده نمی کنم یا چرا پیشبند نمیبندم. راستش بخواید من اصلا اهل تظاهر نیستم و فکرم نمی کنم که هیچ کدوم از شماها توی خونه ماماناتون یا خواهراتون واسه اینکه برای افراد خانواده آشپزی میکنن پیشبند ببندن یا دستکش دستشون بکنن. نمیگم هیچ کس، هستن کسانی که این کارو میکنن ولی من نمیتونم چون دستام همش توی آبه و فکر میکنم تا دستی هیچ مادری به این غذا نخوره غذا خوشمزه نمیشه. حالا اینا رو میریزم توی مولینکس. به قول دوست نازنینمون مولینکس مارکشه ولی این مارکش کنبوده، من تا حالا فکر میکردم مولینکسه. خب ما این مواد رو ریختیم توی مولینکسمون که مخلوط بشه. مولینکس اسم مارکه، منو ببخشید دیگه عادت کردم. میریزیم توی مولینکس. خب حالا تخم مرغا رو توش میشکنیم. دوتا، 3 و 4. خیلی غذای فوق‌العاده راحتیه. مرزمون رو بهش اضافه میکنیم. نعنای خشکمون هم بهش اضافه میکنیم. فلفل سیاه هم اضافه میکنیم. زردچوبه هم اضافه میکنیم. فقط نمکمون رو الان اضافه نمیکنیم. با این قاشق این بالایی ها رو میفرستیم برن پایین. ماهیتابمون رو میذاریم روی گاز. شعله‌شو کم میکنیم. بهش یه مقدار روغن اضافه میکنم. ببینید مخلوطمون به این شکل شده. نمک رو بهش اضافه نکردیم و مخلوطش کردیم. این مقدار رو گذاشتم کنار. نمک اضافه میکنم. به اینا من نمک اضافه کردم. حالا این نمکی ها رو در آوردم و به اینا شکر اضافه میکنم. 2 قاشق شکر به این من اضافه کردم. این ظرف با نمک و این ظرف هم با شکر. خب اینا رو به این شکل میذارم توی ماهیتابه. عزیزی از هلند برنامه ما رو تماشا میکنن. ایشون توی کمپ هستن.
من اسمشون رو یادداشت کردم ولی متاسفانه الان یادم رفته، حتما تو برنامه بعدی میگم. گفتن که خواهش میکنم که برای من دعا کنین چون شرایط خیلی خیلی سختی دارم. خواهش میکنم که همتون برای این نازنین دعا کنین که هر چی زودتر جوابشون رو بگیرن و از این واقعا سرگردونی نجات پیدا بکنن. اگه با قاشق بذاریم خیلی راحت تره. میذاریم توی مایتابه، یکی دو تا روش میزنید، دوباره بعدی. شما میتونید همه رو یه جا بریزید و به صورت قالبی در بیاد، ولی من خواستم شکل کتلت باشه. اینا بی نهایت توش پوک و نرم و عالی در میاد. این هم از کوکوهای زیبای ما. این کوکوهای زیبای ما. یه غذای ویژیتریان و خیلی خوشمزه و لذیذیه و سبکه. حالا اینا رو درشون میارم تو ماهیتابه. دستمال گذاشتم که روغنش رو بگیره. یکی ها رو همه رو با هم میریزم. البته اینو بعدش که پخت تیکش میکنم. ببینید اینو به صورت قالبی همه رو یه جا ریختم که بعد به صورت قالبی درش بیارم. این از این کوکوهای سیب زمینی ما که به این شکل آماده شدن. بسیار خوش‌طعم و خوشمزه به خاطر مرزه و نعنایی که داخلش هست. خیلی خوش‌طعم و خوشمزه است. خب حالا این کوکوی لذیذ ما آماده است و میخوام برش گردونم. این ظرف گرد رو بذارم اینجا. به به چقدر زیبا. کاتش میکنم.
این شکل. حالا ظرفش رو عوض میکنم. به به، از این کوکو. خب این هم از کوکوی زیبای ما. بریم ببینیم حالا دوست دارن بقیه یا نه. از کوکوی بسیار لذیذ ما که به همراه خیارشور، زیتون و ترشی انبه سرو میشه. این هم از کوکوی سیب زمینی ما. انشالله که شما هم خوشتون بیاد. و موردی که میخواستم بگم، آقای فرید درفشان از هلند لطف کردن. ایشون خواننده اصیل ایرانی هستن. گفتن که من هر وقت میام لندن و برنامه دارم دوست دارم که شما توی برنامه من باشید. ما هم همینجا از شما دعوت میکنیم که شما هر وقت تشریف آوردین لندن باید مهمون میز گرد ما باشید. البته براتون کوکو درست نمیکنم. خیلی خوشحال میشیم که شما مهمون میز گرد ما باشید و حتما ما از همینجا شما رو رسما دعوت میکنیم و باید شما به ما قول بدین که یکی از آهنگای زیباتون رو همه عزیزان رو مهمون بکنید. خب حالا میشه بفرمایید شما؟ شاید حالا درفشان گفتین، شاید درفشان هم باشه. اگه فامیلتون رو اشتباه تلفظ میکنم ببخشید. و خانم زهره تهرانی گفتن من عاشق برنامه هاتونم، لطفا اسم منو توی برنامهتون بگید، ما هم عاشق شما هستیم. مرسی از اینکه این همه به برنامه ما توجه میکنید، مخصوصا کسانی که برای ما مینویسن از کدوم کشور و کدوم شهر دارن برنامه رو تماشا میکنن. 100%. حالا اجازه بدین من به نیابت از شماها این غذا رو امتحان بکنم. امیدوارم که شما هم خوشتون بیاد از درست کردنش. من به عنوان غذای اصلی این رو نمیپسندم، چون فکر میکنم که برای غذای اصلی کمه. دلیل این که من گوشت میپزم اینه. نه چون ایشون به عنوان غذای اصلی قبولش ندارم. اول خودم مثل این که باید بخورم، چون کسی که نه این الان ببینم این شیرینشه یا نمکیشه. بذار بخورم. شیرین ایناست، نمکی اینه. عالی. میان برنامه خوبیست. استارت خوبی. میخواین ترشی انبه بهتون بدم؟ با ترشی انبه میل کنم. نه با خیارشور بذاریم بعدم میخورم. آره حتما. و همینطور این زیتون هم خیلی باحالن. با این زیتون هم خب اشتهام زیاد میشه بعد اینقدر برام کم. مرسی عزیزان از اینکه به برنامه ما توجه میکنید. انشالله که ایشون کوکوی سیب زمینی، ایشون کوکویی نیستن اصلا. چرا؟ ولی به عنوان استارتر. آها، اینو به عنوان غذای اصلی قبول ندارن. حالا من هر کاری که بکنم خواهش میکنم که شما بگید که گوشت قرمز براشون بده. وقتی که درست نکنم بده. مرسی. امیدوارم که با این شوخی‌های ما بهتون خوش بگذره. سپاسگزار از همه شما. مرسی از اینکه به برنامه ما توجه کردید. اگر از این برنامه خوشتون اومده لایک کنید و سابسکرایب کنید. با توجه به اینکه ایشون زیاد انگار نظر خیلی خوشمزه، عالی. میگم که تمامش میکنم به عنوان غذای اصلی مگه باشه. خوشمزه بودنش که شکی نیست، من میدونم خیلی خوشمزه است، ولی اینکه برابر ذائقه شما هست چون گوشت نداره میدونم که نیست دیگه، یه واقعیته. این غذای بدون گوشته. بله. برای عزیزانی که ویژیتریان هستن ولی تخم مرغ رو میل میکنن این غذای خیلی خوبیه و سعی میکنیم که بعد از این توی برنامه هامون طبق خواسته های شما فرمودین که غذای ویژیتریان هم بذاریم. سعی میکنیم که در لابلاش غذاهای ویژیتریان هم درست بکنم، ولی نمیدونم کی قراره بخوره. من اون غذای ویژیتریان تون عاشقشم.
خب شما شاهدید. بله. مرسی از اینکه به برنامه ما توجه کردید. امیدوارم هر جای دنیا که هستین شاد و خندان باشین. شب و روزتون بخیر. خدا نگهدار.